اگر شما هم عاشق فیلم‌های روانشناختی تأثیرگذار و اجتماعی بیرحم هستید، حتما فیلم‌های روم و The پیانیست رو دیدین. دو شاهکاری که دل و ذهن هر بیننده‌ای رو زیر و رو می‌کنن. اما خبر خوب اینه که دنیای سینما پر از آثاریه که حتی بیشتر از اینها میتونه روح شما رو به چالش بکشه. توی این ویدیو 8 فیلم نفسگیر و تکان دهنده رو معرفی می‌کنم که اگر روم و The پیانیست رو دوست داشتید عاشقشون میشید و اگر این دو فیلم رو هنوز ندیدین پیشنهاد میکنم حتما از اونا شروع کنید. بعد بیاین سراغ این لیست تاریک و پرقدرت. آماده این برای سفری پر از درد، امید و بقا؟ پس با من همراه باشید که اینجا همه چیز قراره واقعی تر از همیشه باشه. قبل از شروع میخوام از اسپانسر عزیزمون استودیو مهد تشکر ویژه‌ای داشته باشم. اگه به دنبال طراحی گرافیک حرفه‌ای و خلاقانه برای ویدیوها، پروژه‌ها یا برندهای خودتون هستید، استودیو مهد بهترین گزینه برای شماست. با طراحی‌های منحصر به فرد، ایده‌های نوآورانه، این تیم خلاق به شما کمک میکنه تا کارهای گرافیکیتون رو به سطح بالاتری برسونید. لینک ها و اطلاعات بیشتر در توضیحات ویدیو هست. حتما نگاهی بندازید و از خدمات عالی استودیو مهد استفاده کنید. فیلم اول روم به کارگردانی لنی آبراهامسون و بازیگری بری لارسون. امتیاز این فیلم از IMDb 8.1. یک مادر و پسر سالها در یک اتاق زندانی میشن. این فیلم سفر خارق‌العاده اونها برای بازیابی آزادی و امید رو روایت میکنه. چرا باید ببینیمش؟ چون قدرت عشق مادرانه در تاریک ترین شرایط به شکلی خاص و فراموش نشدنی به تصویر کشیده میشه. و وقتی حرف از جنگیدن برای زندگی میشه، باید بدونید که توی دنیای واقعی گاهی تنها موسیقی میتونه نجات بخشتون باشه. فیلم دوم The پیانیست به کارگردانی رومن پولانسکی و بازی بی‌نظیر آدریان برودی با امتیاز IMDb 8.5. زندگی واقعی یک پیانیست یهودی در ورشوی لهستان اشغالی، در جدال میان بقا، موسیقی و وحشت جنگ جهانی دوم. چرا باید این فیلم رو دید؟ چون با قلب و احساستون بازی میکنه و نشون میده که هنر چطور در تاریک ترین لحظه ها امید میبخشه. اما وقتی جنگ تموم میشه، گاهی بچه‌ها قربانیان واقعی باقی میمونن و اینجاست که فیلم بعدی ما زخم‌های کودکانه جنگ رو آشکار میکنه. فیلم سوم بیست آف نو نیشن به کارگردانی کری فوکوناگا با بازیگری ابراهام آتا و امتیاز IMDb 7.8. آگو کودکیه که جنگ داخلی اون رو به سربازی بیرحم تبدیل میکنه. سفری از معصومیت به خون و خشونت. این فیلم بیرحمانه نشون میده جنگ چطور روح کودکان رو تکه تکه میکنه و وقتی تنها چیزی که داری جنگه، باید تصمیم بگیری. آیا برای نجات خودت حاضری دست به کاری باور نکردنی بزنی؟ فیلم چهارم 127 Hours به کارگردانی دنی بویل و بازی درخشان جیمز فرانکو با امتیاز IMDb 7.6. مردی که زیر صخره‌ای گرفتار شده، در جدالی وحشیانه با طبیعت و خودش تصمیمی باور نکردنی برای زنده موندن میگیره. این فیلم درباره قدرت اراده و ارزش زندگیه، حتی در مرزهای ناامیدی مطلق. ولی در دنیای بیرون گاهی بدون اینکه تقصیری داشته باشی، تمام دنیا علیه تو میشه. فیلم پنجم The Hunt به کارگردانی توماس وینتربرگ با بازیگری بی‌نظیر مد میکلسون و امتیاز IMDb 8.3. مردی بیگناه به اتهامی ساختگی متهم میشه و در مقابل تمام جامعه قرار میگیره. این فیلم عمق بیرحمی جمعیت و تأثیر یک دروغ ساده رو به شکلی بیرحمانه نشون میده و وقتی دنیا پشت تو خالی میکنه، گاهی تنها چیزی که باقی میمونه یک رویای ویرانگره. فیلم ششم رکویم فور ا دریم از دارن آرنوفسکی با بازی بی‌نظیر جرد لتو و جنیفر کانلی و امتیاز IMDb 8.3. داستان زندگی 4 نفر که رویاهاشون زیر بار اعتیاد خورد میشه و به نابودی کشیده میشن. چرا این فیلم رو باید دید؟ چون مثل یک ضربه محکم به روان آدمی عمل میکنه و نشون میده آرزوها چطور میتونن به کابوس بدل شن و توی این کابوس‌ها هنوز هم نور کمی از امید
امید باقی میمونه، نوری که گاهی در چشمان یک دختر جوان سوسو میزنه. فیلم هفتم پرشز به کارگردانی لی دانیلز و بازی بی‌نظیر گابوری سیدیبه و امتیاز IMDb 7.3. دختری نوجوان که قربانی خشونت‌های خانوادگی شده و با تلاشی قهرمانانه برای ساختن زندگی بهتر مبارزه میکنه. چرا باید این فیلم رو دید؟ چون داستانی الهام بخش از مقاومت و جستجوی عزت نفس در دنیایی بی‌رحم ارائه میده و زمانی که تصمیم میگیری خودت رو دوباره پیدا کنی، باید سفری رو شروع کنی که شاید توش خودت رو کاملاً از نو بسازی. فیلم هشتم وایلد به کارگردانی ژان مارک ولی و بازیگری بی‌نظیر ریس ویترسپون و امتیاز IMDb 7.1. استریت پس از تراژدی‌های شخصی راهی سفر پیاده‌ای هزاران کیلومتری میشه تا خودش رو دوباره کشف کنه. این فیلم به شما نشون میده گاهی لازمه کاملاً از دنیا جدا بشی تا دوباره بتونی نفس بکشی و به زندگی برگردی. و حالا که این 8 فیلم عمیق و بیرحم رو شناختید، بگید کدوم داستان بیشتر توی دل و ذهنتون موند؟ آیا تجربه‌ای مشابه با قهرمان‌های این داستان‌ها داشتید یا فیلم دیگه‌ای سراغ دارید که باید به این لیست اضافه بشه؟ منتظر کامنت‌های شما هستم. اگه از این ویدیو خوشتون اومده، لطفاً لایک کنید و کانال سینمالوژی رو سابسکرایب کنید. زنگوله رو هم بزنید تا اولین نفری باشید که محتوای سینمایی بعدی رو می‌بینه. تا ویدیوی بعدی یادتون نره در تاریکی های زندگی همیشه نوری برای پیدا کردن وجود داره. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.